سلام هم خوبی؟ همین مهمون هستش ما مادر باز کنیم باید بله بله شاید مال صورت ممنون بمون شهر یا ماشین چه کارواش ببین الان ماشین نیست کلو این برمی‌دارن ممنون جناب ولی کیان همه ماشین خاکی جناب از موضوعشون الان مهمون بابا چیزی بندی اینجوری دوست دارم که بمونه و یعنی آقا خیلی بمون داد که جاشون گذاشت اصلا نمیخوام دست ما فقط ما بس بعد آقا الان درست نصفی امروز که آقای مهندس اومدید پشت در هم دوباره رئیس اصلاح و قاطعه که آقای سالی هم مهمون داد کباب آوردین کباب آره کباب آوردین برام عزیزم سلام بر بینندگان عزیز، وقت عالیتون به خیر و شادی. ما هم داریم کارهای ساختمون رو کم کم جفت‌سازی اینا دیگه تموم شد، پله ها داره تموم میشه. یه مقداری توی چراغ کار داریم، این واحد انشالله تموم بشه، بعد بریم سراغ گچکاری و بعدم سفیدکاری و بقیه کارهای پیالات و درب و شیشه کاری و از این رو بسته. ولی ما امروز یه دیواری اینجا داریم بزنیم، توی دیوار ما گذاشته بودیم برای اینکه مطالعه از اینجا بیاریم داخل، از این در یه خورده گفتیم کشیده اینجا کار نکرده بود. ولی الان باید این دیوار رو با سقف ببریم که انشاءالله نماکارمون بیاد فردا و شروع کنه داخل تئاتر رو به کار کرد. حالا چون خیلی کار زیادی نداره و این که بخوایم اوستا بگیریم و کارگر بگیریم و از این مسائل خیلی زیاد کاری نداره. یه چیزه خیلی راحت و جمع جوریه. فکر کنم باید زن بزنم مرزاد بیاد، هم نیم ساعتی کار داره انجامش بدیم و بعدم انشاءالله تا آماده بشه برای اینکه اوستاکارمون فردا بیاد. ما کف‌سازیمون دیگه این قسمت‌ها، اون دپارت‌ها، این آشپزخونه و این مال و پله‌ها و اینا همه تموم شده. فقط مونده کارهای دیوار گچکاری و یکی که دیوار تو این واحد که انجام بدیم. این هم باید خود آب بزنیم تا این سیمان زیری آب بخوره و محکم بشه و از طرفی هم بعد بندکشیش رو انجام بدیم. این بندکشی ها باید حتما انجام بشه که از نفوذی آب اینا جلوگیری بکنه. این هم جهت اینکه بینندگان به خود مطلع بشن از کار این توضیحات خدمتتون ارائه دادم که انشالله ماها و مؤید باشن و از اینکه بزرگواری میکنند و ما را همراهی میکنند و وقت میگذارند برای تماشای این ویدیوها ممنون و سپاسگزارم ازشون.
اون بالا که دیگه تموم شد باید بیایم سراغ چپسازی پایین. پایین هم کورش آماده است. باید چپسازی رو انجام بدیم. اون نقش کاری زیرش رو مجاله باش کارش رو همون کنیم. بریم سراغ اونی که باید هم انجام بدیم. ساختمان تا بخواد آماده شه خیلی اسباب و اساس و لوازم و مسالک وقتی پاش میشه به هم ریخته است، منظم نیست. و این منظم نبودن هم خب شگرد کار اینجوری هست و این قاعدتا همینجوری هم باید باشه. چرا؟ چون خب مساله میاد خالی میشه تا بخواد مصرف بشه یه بخشش میمونه، یه مقدارش رو باید کار کنن. نه کم کم کار میشه، جمع جور میشه تا انشالله برسه به پایه تمیزکاری و نظافت اصلی. چون ما حتی این داره بخوایم تمیز بکنیم و جمع بکنیم آخرش برشکاری داریم، کاشیکاری باید بره بالا بیاد پایین، مساله اضافه، مساله شن، آجر، سیمان، اینا هی باید مصرف بشه، خالی بشه تا این بخشش میمونه. بالاخره مقداری ضایعات داره. اینا همه جزء کار قانونیه یک ساختمانه. و اینم یه ساختمان بزرگ، البته دو تا ساختمان دو طبقه کنار هم هست و مسئله شما یه جا خالی کردیم، داریم یه جا خالی میکنیم که انشالله سرانجام That's big, no? برای مقداری آجر بیارم سیامون تیغه، برای من این مردادینه هم بیارم که برای مرداد چینش یه کار زیاد سنگی نیست که بخوام کارگر رو اصابی هم مردادی بیارم سری بزنم یه موضوعی چیزی هم تیغه ها؟ هم یه تیغه ها تا استانش بیایی او بقیه کار کنیم مواز کنم بدهش کنم مواز کنم باید تا مدارمه ینده بینید کنید اون امار رو بینید چه بیره خلوت‌تر کنید خیلی شروع بیرون
چند دونه گیره بعد اینم حسابش انجام میدم. بال چیزی که بندی نخلی ها بالام در واسه میمونه تو. خب الان میمون تو میمون صبح جون. میمون خوش رئیس میمون نی. رئیس چه دقیقه ما در واسه میزنه تو. میزنه تو. سلام. مهندس خوبی؟ چی نگاه دوباره است. سلام علیکم مهندس خوبی؟ سلام. هر روز میمونی هستش ما در واس کنیم باندی. آقا مرداد. بله. آقا مهندس خوبی تو درسته؟ بله. ما این میمون 2 سال 3 سال جلوتر بود. خب شاید مهندس واسه کار داره. از بدون آقا میمون تو بگذاره میمون زنگ زنه آقا میخوام بیام مثلا من باغ حالا بچش مهندس خوبی چطوری من چه نمیشات سیسه هم حالا ما دو تا هم تو اصلا شما دو نفر انگار دو تا قوی ها یعنی این سرکار میبوزه مردین دو تا انسان بزرگین بالغین حالا ما بزرگ هستیم بالغ هم هستیم بیا آقا اومد در باز بکنه سرکار بگذاره درسته حالا جناب علی اومد آقا مرداد سلام حال شما خوبی سلامتی یه بار متریال یه بار ماشیا یه بار رند بار یاندر وازی کنه آقا مثلا ما تمیزن خب مرد دوستا کنیم خاکی بیاره رندگان خاکی ها ما باید بین در باز کنیم باندیم اینطوری اصلا صورت میمون ما شهر یا ماشین چون میره کارواش بین الان ماشین می سکولو ببین پایین برق میزنن میمون جناب علی کیان همه ماشین خاکی جناب از اون موضوع چون الان میمون داریم میمونم حبیب خدا بله ما هیچ حرفی نداریم بزنیم ولی ما یه مقداری هم توصیه کنم که شما اگه واقعا خیلی میمون دعوت کنید اینو رفت اومد داشته باشه هی باعث و بالاخره همه انسان‌ها که با هم یکی نیستن یه واسه تشکیل تبرم یه جایی بیرون یه جایی اون میشن آقا بفرمایید اشکال نداره تو الان شما آمادون تا برای این مقداری آجرخوری داریم انجام شو بدیم جز کمیه با لیلا و مرساد یه تا بریم میخوان حضرت مهندس خودمونشون بله آقای جان مهندس هرچی هم خدمته بله فرمایید مردمونیم که نه بدممونیم نه خوشمودا که یکی از دستمون ناراحت بود کاملا سرکارش نسیم که نه هم به قول معروفش کنم یه حرفی بزنیم که به مهمون شما برمی‌گرده بله کاملا اما یه توصیه ما به شما داریم نسبت این که این باقیه که در واقع خصوصی بله کاملا از این برم صبح احتمال داره آقا یه آدم نابابی بیا یه راهی چایی چیزی پیدا بکنن صبح دستمردی بزنه یه مشکلی بالاخره همه کس بله کاملا درست همه مثل هم نیست کاملا ما به شما توصیه کنیم که اگه مهمون دعوتی خیلی کنیم اونا دعوت
اونم چشم. ایرو به خاطری که هم این خانواده راحت بود، درست. همین که مشکلاتی مثلا سیباق وجود میاد، بله. و همین که چندین مورد حالا به شما گفتم، ولی شما از این گوش در او هم دروازه‌ایه، یعنی از این گوش واردی کنی، از این گوش هم خارجی کنی. علاقه مندست. یعنی داریم ما دیگه واقعا داریم در اسامون داریم واقعا از همه نظر داری. حالا سرکار پولی فرمایده وقتی من دست یک بگو آقا مثلا میخوام بیام تو آقا نه شما باید بتونید. ما دارم به شما بگم آقا شما من نیروی ما نیستی. بله. ما میگم آقا حقی که شما میونیم دعوت کنید داخل باغ ندارید. در خدمتتون. یعنی دارم بهت میگم چرا؟ چون یکی این خانواده اینو به قول معروف موقعی که تنها بی مشکل داشت، ولی الان که خانواده ایران بعد آدمی به قول معروف وارد و اصلا به چشم اینا خوش نیاد. کاملا درسته. هر یکی می‌بینید آقا پوشش یکی میاد. کاملا درسته. پس این خواهشاً این موضوع الان از زمان خصوصی بودن مثلا این باغ الان یک کمی ارتقا پیدا کرده. و یه مالک دیگه هم به قول معروف مالی داریم. شما هم که کنار همین یه مهمونی که بیاد سی شما از جمع به هر حال خود نه دیواری داره نه حسابی داره نه دروازه‌ای هم یکی نداره. شاید صبح هزار تا حرف و نقل و صحبت و فلان بهمان بود. از این راهچای باغ یاد بگیره. ما از شما گفتم که آقا جون خیلی شب که اصلا گام به تو در نمون کنیم. ما شاید واقعا مقامات از ما واقعا راحت بیام از اینکه سرکار موجود دستان در نکنه. ما هم شویرم. از طرفی هم بس اینه که گم با مهمونم که خیلی اصلا مهمون ایرو داخلی باغ دعوت نکن. حالا خیلی بدید بیا بذار از خون بدید بیا. شاید مرداد روش نبود مثلا به طور مستقیم به شما بگو. بذار ما خون بگو. بله. این هم سرکار درست فرمایید. شما خود شما خونتی هر مهمونه بگو آقا نه. ما اون میتونم به حالا بعضی موقع مثلا ما فرض ما دیلرم دوش آقا مرداد رو می آقا پس چی نره. حالا بعضی موقع مثلا می دوری زمان باقی وقت ممکنه یه دوزی چی بیا مرداد دیلر نشسته شو دم غروب چو بید خورشید غروب چه شما باقا بس با دست مرداد و شما هم دبر خونت هم استراحت کن هم اینو راحت کن هم انشالله که مشکلی پیش حالا ما در خدمت هستیم فقط بس ما الان به مهمونات هم هیچی نگو که حقشون بر بخره خب چک کنیم که مثلا ما اینو چون ما منطقه اشایر از نظر مهمونی و از نظر پذیرایی و از نظر اینجور مسائل من دنیا نیم حرف ولی زنیم ولی واقعا خیلی نسبت به مهمون راضیم و خوشحالیم اما یه سری مسائل باعثی بود که ایجاب و نبودن ما و به قول معروف بودن مردادینه و شاید مثلا روشونه و حرفی نقلی صحبتی یا به قول معروف شاید لباسی بخوام بشورن شاید بخوام بیان بیرون شاید بخوام برن داخل یه جورایی مثلا حالت معذبه کاملا درست اینجوری دوست دارم که بمونه و یعنی آقا خیلی بهمون داد که اگه جاشونی بیاش اصلا خونه کن دست دار نکنه ما بزرگوارین آقا من دست دار نکنه ما فقط ما بس با آقا مرداد یه بکیدیم آقا رومه سرکار بگذاری خب من با اومه مرداد رومه موقع آقا مهمون استنن ما حقیقت چند بار مهمون یان بوخی زندگی دارن شما خندانم ایشنفی یا نه علی وزنیک ما میگم با آقای سالی کار من چه دوباره مثلا لیلا دارم من خشم نیای از این بعد هر کسی اومد دم در شما گروه آقای سالی کار داریم بگو آقا تشریف کنین در خونه آقای سالی اینم حرفشه متوجهی آقای سالی الان ما دارم آروم صحبت می‌کنم به خاطری که مهمونات بله بهشون بر نخوره و زشت نبود هم خود هم دست دارم ممنون ما در خدمتتون بعد برین سیاکارتون ما در خدمت هستیم ما این موضوعات هم او حضرت آویزه گوشه بیا آمه ثابت بریم بیا تو نه ممنون ما باید بریم مقدار جزئی داریم آجور کار کنیم که در مرداد یا کارش انجام بده آقا من دستشویی آماده اگر افتخار دیم ممنون شما بفهمون دستم ممنون آمه ثابت بیا دست برای تمام چادر رو بیام برای آقا مهندس کنیم خاموش که برم بوان لباسم نه داخل به لباسم ساعته کفش؟ کفش کورنه بده بیاشو
او داره اینو حامل داره قزان داره کفشت کوره بره بیارشون بس شو هر بره بیارش اسجتی گونه رخونه آقای ساری اره با چپشلت بره خونه شو بعد بیارش بره بیارشو اصلا دیره بی تابله بیارش بیارش به تا برم بیسی بسونم بخوام ماسان بسون بیارم سلام سلام دوری بقیدش کنم سلام سلام مرساد یه همه زیشتیزان فقط یه بستنی برداشت هر وقت خوشها کمتر برداشت مرساد ماست دیدی ناشتا کنم به مغازه ده جلوتر من ماست خوبه داری یا نه آمسا داخل بیا بس بده رپورت نمیده یالا سلام سلام سلامتی داریوش داخل سلام سلام سلامتی خوبی؟ ممنون سلام مرسا خوبی؟ چه خبر؟ بفرمایید بفرمایید سلامتی خب فرمایید داخل یا الان درست نفسی بخیر ماشا بریم پا او چیزه چی هستی؟ بستنی؟ مرساد چی خوردی مرساد؟ آمده تا او پول درست کنیم با ماشی برای اول چون پا بالا بر چون قیدشو بالا باش
یواش بیا تمام تنظیم شو کنم. بیا بیا بیا. بیا بیا. برگرد. بیا. این دومن ها بین تاش. همینطور خوب. بیا. بیا. بعد سالی نه وقتی خواست میمون بگیرم اینو بله. با ما گزارش بده تا ما ننم زیاد خیلی داره هی اصلا چه ربطی روزی 3-4 بار مطلی یا ماشی اون با خدا زنبته نه تو با اون شاید مثلا ما شما میاد خیلی بیاد نباید بیاد مهمون اون موقعی که مهمونی و ویرو یا رفیقی مجردی متعالی هر چیزی اون موقع به شما اون نمیده ولی شما اون اصلا نباید بیاد خم برام خودش کم چپ کنه حالا داخل گونی استاد نیست گونی آبی هم میبینی یه مدار اوان بیا برزرش بدن این رو بعد هم باید آزاد بریم
خیلی با پارو بردارمش به شکله نه کامل نیست خاطر نیست خب باید دوباره باز پرو بیا بالا آبرا مثل بریز بریز خیلی میزنم یه باید توری بیایی رو بریز همه رو تا این تا لج بریز برو تو بخواسته حالا بعد از من رو میتونیم یا کلید بیش بیاریم الان بلی هم میتونه بیا بالا یا هم صاف میتونیم بغل هم بیارش بالا بعد واسه داخل اون رنگ هر جا که خواستیم کلید بیز قرار بدیم بیارمش داخل یکم باش بعد این ورسی این قرار نیست پشتش این باید همینطوری خوبه جاش ولی آخرش خوبه ها خوبه عالی خوبه به همین شکل ها دست رقم استادی خدا استاد کامل همه چه بده بارش کنم بالا اینو یه مقداری کارتون بدی یک کارتون ده تموم پشتی رو بده این برای رو چون ملات نریسته اون بعد پاچه رنگ چون هم دوهاش هم نداره اعتنا نشد پشت من یه مقدار بعد کافی بدیم باید بود که فیزه بیاریم که داشت باز کنیم رفت اومد داخل همه باید میشه قربونت خوبه عالی دیگه همین چی کارو بود حالا سیوبی رفتی بالا بله اون سردر هم کار بکن مونه با چند تا بعد تمام افسار نهار هم باش ما نگوی نهار هم خیلی بارم یه بار بیرکی نگاه بیرکی باش نگوش خب نه اینو ببار
بس زمین ما زحمتشون بچشی اما کو الان مرداد و مهندس دوست نشوندیم نه لیلا پادا اقای سالی مده بسی سی با تو چه سرسلای با مرداد باشم امروز که اقای مهندس اومدی پشت در هم دوباره هی سسرا و قاطعی که آقای سالی هم مهمون داشت اوما با مرداد قالی که تر باز نچه دیسی مهمون موافق بده که آقای دیگه نیخوا مهمون میبیارم و هم آقای مهندس bir tane dersini bize yansıtın. Ensiz bu, usbaş bu. آقای مهندس ما یه سه بار اپراتور اومد یا مثلا چند بار کارجر داشتیم اینه هر کش بیاین هم آقای سالی خیلی بحثی کنه یکی خطو برای درواز کنی الان ما هیچ بحثی نرشتیم کام درواز شدی خشامت گفتیم میمونش ما اومد رفت داخل آقای مهندس هم اشکو میمونه خیلی زانه میمون پذیره چی تو بریم بیاریم هرچی نمیکنیم بیاریم برش میمونه تو اینه همچنان بچه شو بیا سر آزاد شو بیا سر آزاد شونه بو میمونه تو همون میمونه دم بادشونه بود هنگ باشه کامل دوباره خوشی کنم خب ایگو لیلا یه روز ما مهندس بیایم اصلا بگم میخوایم باید خانوادهش صحبت کنیم مثلا اول سالی تو یه جوانیه سال مرداد دارید سال خانوادهش دارید با خانواده آقای سالی صحبتی که آقای سالی که ایره یا جوانی این چند سال هم ایره بی هیچ هر پیچی نبی الان چه این مرداد و خانوادهش هم مادرش رو اذیت شه اومن ایرا ما هم دیم ایره بون هم کمک آقای سالی بون هم همون کار داشته بون هم بیان ایره کامپلن زای دست کار ایره مسته من دست کار بوهی یه چی کمک کنه بسه خوبیه آقای سالی یه چند سال ایره نیست هست کشی دو سی دو ساختمون زیره نامی Dit zijn toch wel zo bij ons serieus. جواب مرداد پایین اینه بعد جواب دعوان دیگه مرداد هزار جواب نوع مرداد ما هم نیست واسه دیگه نمیشه نه جواب کار میره خب به هر حال جواب سال قرار هم دست شد نمیشه شبابی خیلی؟ خب شبابا لیکرسن؟ خب شبابا لیکرسن؟ اسم مرساد بخیره؟ چی رو واسه ایستی؟ مرساد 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 ما باغ بهتر یا ایرو؟ دنی ری؟ همی یاسی؟ یک گازی یه دستیشه شیر گازی شیر بندیشو خب بتونم کمک بسیم بعد هم بسیم ما رو و آمرزاد بیاد پرون مندش قاشق خیلی بی تو قاشق بیاد بیاد سرس هم بیاد این دیوار ماده شد ماما رو ببند آقا حساب بیاد حساب زباله آفرین ها یه چیز زیر پاش الان
من مثل یاران سیرید سب کن و اینه بردارم خیلی میاره این تا براش میارم آقا مرسا بیا بشه بودیم گفت تا چقدر برسه خب نه اول بیا پایین بالا جلو پسر خوب آفرین بیا میزنمش اینا اینجا خب خب عالی الان بس هم من جلوتر سب کن خب تکی تن بده آقا مثلا چقدر برید باید بریزم بسه یا بیشتر بریز درشه؟ آره کباب آوردیم مرسا کباب آوردیم کباب آره کباب آوردیم برات عزیزم خانم مسیره دیدی؟ وقتی خیلی بیا بشین باشم میتونست بگم بیا بخور بیا زمان میشه بخور بیا من بخور نه ایمان نیست باش قبل منو نه خوشم بله مش طبعا آفرین سر شما نکنه بیا جا کنید برن جا گلو گیاهی کوهیه به نام پرروسیج هم تمدهنده هم خوشبو هم نرم کننده برنج میشه بله جای بینندگان واقعا خالیه یه دیگه من برای اپراتور باید بذارم اینو گیاه خیلی واقعا هم خواص دارویی داره و این هم برای آقای اپراتور من برای خودم من زیاد برنج نمیخورم خب مرسا کباب خیلی خب هم کباب برداریم بیا برداشت دستم بیشتر ده بیدم اونجا بله دستم آقا مرسا پکه ها خوردی؟